خانم ها آقایان بینندگان گرامی، من علی نیری هستم، فیزیکدان نظری، که این برنامه علمی مهبانگ رو تقدیم حضورتون میکنم در شبکه جهانی اندیشه. همونطور که میدونید برنامه های علمی مهبانگ برنامه هاییست برای دانشگستری و ترویج علم. در دو هفته گذشته تلاش من این بوده که در مورد نظریه آفرینش عالم از هیچی که معنی خودش رو البته در فیزیک کوانتومی داره رو برای شما مطرح بکنم. در واقع چیزی که نتیجه که خلاصه اگه بخوام بگم، چیزی که در هفته گذشته گفتم این بود که دیدگاه اگر که کارگردان فنی ما جناب آقای بهروز مشکینیار لطف کنن اسلایدها رو کامل نشون بدن، صورت من لازم نیست باشه در حال حاضر. به طور مختصر تصور یونانی ها رو گفتم که از عدم یا هیچ چه چیزی بوده و اعتقادی به وجود، چون فکر میکنن هر چیزی که وجود داره موجود هست، خاصیت داره و در نتیجه باید از جنس ماده باشه و بنابراین اصلا اعتقادی به خلأ نداشتن. خب بعدن این تصور در دوره قرون وسطای مسیحیت تغییر کرد به علت اینکه فهم می‌کردن که هیچ به معنای عدم وجود خدا هست، بی خدایی هست و به این ترتیب اعتقاد داشتن که نمیتونه فضای خالی وجود داشته باشه یا خلایی وجود داشته باشه. اما بعد از اینکه تحت تأثیر فلسفه شرق و تعریف عدد صفر، مفهوم هیچ دو مرتبه به فلسفه غرب راه پیدا کرد، از طریق ایرانی ها، هندی ها و عرب هایی که تونستن مفهوم هیچ رو وارد ریاضیات بکنن و از اون طریق فلسفه دیگری رو بیافرینن که در واقع فلسفه نیروانا بود. فیلسوفان طبیعی و ریاضیدانان و اون چیزی که بعدها ما اسمش رو میذاریم فیزیکدانان تلاش کردن که بتونن تعریفی رو از خلأ بدن و گفتیم که نخستین بار توریچلی دانشجوی یا اینطور بگم شاگرد گالیله نشون داد که به چه ترتیب ما میتونیم خلأ رو با یک آزمایش ساده داشته باشیم، آزمایشی که هر کسی که در دوره‌های دبیرستانی در رشته‌های ریاضی فیزیک و رشته‌های علوم زیستی تحصیل کرده باشه میدونه که این آزمایش بسیار معروف که اگر شما یک لوله بلند حاوی جیوه رو در ظرف جیوه‌ای وارونه کنید، آنچنان که در تصویر می‌بینید، در این صورت شما یک فضایی رو ایجاد خواهید کرد در بالای اون لوله جیوه‌ای که خلأ هست و شکل‌های دیگری از خلأ هم به مرور شکل گرفت. بنابراین مسئله این که فضا میتونه همراه با خلأ وجود داشته باشه یک مسئله بسیار جدی شد و بعد نیوتن هم نشون داد که حرکت سیارات در واقع داره در خلأ انجام میشه و مشاهدات نجومی هم این رو تایید میکرد. اما وقتی که نظریه الکترومغناطیس مطرح شد و اینکه در واقع ما دیدیم برای انتشار امواج الکترومغناطیسی مثل امواج نور هم در واقع مثل امواج الکترومغناطیسی هستن و در نتیجه همچنان که صوت به عنوان یک موج مکانیکی احتیاج به محیط انتشار داره، بعدا ما متوجه شدیم که در واقع امواج الکترومغناطیسی هم برای نشرشون باید احتیاج به یک محیط قابل انتشار داشته باشن. یعنی این نتیجه‌ای بود که به طور طبیعی فیزیکدانان در اون زمان گرفتن و اسم اینو اتر یا اسیر با سه نقطه گذاشتن
و البته خب این تصور باطلی بود. مایکلسون مورلی نشون دادن که این تصور تصور غلطیه. نظریه نسبیت به خوبی این رو نشون داد که برای انتشار امواج الکترومغناطیسی که نور رو هم شامل میشه، احتیاجی به یک محیط مادی مثل اتر نیست. خب در مورد نظریه نسبیت ما با هم زیاد صحبت کردیم، اما اجازه بدید که من اینجا میخوام مسئله ای رو مطرح کنم که میتونه بسیار حائز اهمیت باشه. مسئله دنیای کوانتومیه. دنیای کوانتومی تصور ما رو از خلا واقعا دگرگون کرد و امروز بحث من در واقع همین دنیای کوانتومی هست. اگر که موافق باشید اجازه بدید من دو مرتبه یک خلاصه ای بگم که تا به امروز ما متوجه شدیم دو نظریه کلی هست که قوانین طبیعی رو داره برای ما توصیف میکنه. یکی نظریه سیاه چاله ها، نظریه نسبیت هست که به ما مثلا فرض کنید میگه سیاه چاله ها به چه شکلی شکل میگیرن، نظریه نسبیت عامه البته، و این که فرض کنید که ما با عالمی سر و کار داریم که نمیتونه ایستا و مانا باشه، باید در حال گسترش و انبساط باشه، و یکی هم نظریه فیزیک کوانتومی رو داریم. مهمترین چیزی که برای ما در زمینه کیهانشناسی وجود داره این هست که این خلا کلاسیک به معنای صفر نیست، صفر مطلق که با اون صفر ریاضی که ما قبلا تعریف میکردیم بتونیم یکسان بگیریمش. این خلا پر است از این افت و خیزهای کوانتومی که به اصل عدم قطعیت هایزنبرگ برمیگرده. مهم این است که آیا امکان این وجود داره که ما بتونیم تلفیق کنیم این دوتا نظریهی که یکیش نظریه نسبیتی از ثقل یا گرانش هست و دیگری نظریه فیزیک کوانتومی هست. یعنی یک نظریه که در مورد در واقع بگیم که سیستم های کلان هست، سیستم هایی که اندازه بسیار بزرگی دارن، از کهکشان ها بزرگتر، و یکی دیگه سیستمی که در مورد ذرات کوچکتر از اتم و هسته اتم صحبت میکنه. آیا آشتی میشه بین این دو نظریه داد؟ تمام تلاش ها تا به الان در واقع ناموفق بوده برای اینکه بشه تلفیق کاملی برای نظریه‌ای که میتونه سیستم های خرد رو توضیح بده و نظریه‌ای که داره سیستم های کلان رو برای ما توضیح میده ناموفق بوده یا کاملا موفق نبوده. بنابراین ما به دنبال اون نظریه‌ای هستیم که اصطلاحا ما بهش میگیم نظریه theory of everything، نظریه فراگیر، نظریه‌ای که بتونه همه این دو نظریه مهم نسبیت و نسبیت عام اینشتین که در مورد ثقل هست، در مورد گرانش هست، رو با نظریه فیزیک کوانتومی تلفیقش بده. و ما از این نظریه به نظریه گرانش کوانتومی، کوانتوم گراویتی نام میبریم. نظریه‌ای که اگر بشه بهش دست پیدا کرد یک گام بسیار بزرگ در فهم ما از عالم خواهد بود. و تا به امروز ما نظریه کاملی که بتونه این تلفیق رو به طور کامل به وجود بیاره به دست نیاوردیم، گرچه تلاش‌های بسیار زیادی تا به امروز شده. در واقع اگر ما بتونیم به نظریه گرانش کوانتومی پی ببریم، کلیدی رو پیدا کردیم که میتونه به ما سرمنشأ پیدایش عالم رو بده. حالا جالب است که بدونید که ما متوجهیم که تقریبا از یک ثانیه پس از مهبانگ، پس از بیگ بنگ یا هر چیزی که این انفجار عظیم انرژی رو به وجود آورده تا به الان کمابیش با دقت بسیار زیادی میدونیم که چه اتفاقی در تاریخ عالم افتاده که به اینجا رسیده. تمام مشکلات ما در فهم همون یک ثانیه اول هست. ما دقیقا نمیدونیم که در اون یک ثانیه اول چه اتفاقاتی در اونجا رخ میداده. ما
با اندازه ها و انرژی هایی سر کار داریم که هم نمیتونیم نظریه فیزیک کوانتومی رو دیگه ازش صرف نظر کنیم و نه به علت خاصیت سیستمی که داریم بررسی میکنیم که همون کل عالم هست، نه دیگه میتونیم نظریه گرانش نسبیتی اینشتین رو کنار بذاریم. بنابراین اینجا جایی است که هر دو نظریه رو ما باید توامان با هم دیگه مورد استفاده قرار بدیم. نظریه نسبیت اینشتین به طور خلاصه همونطور که گفتم نظریه است که سیستم های کلان رو توضیح میده. یعنی از یک طرف من عمدن این معادله اینشتین رو برای شما نوشتم، نه اینکه حتما بفهمیم چیه، بلکه فقط مفهومش رو بفهمیم. در سمت چپ این معادله در واقع معادله اینشتین، سمت چپ این معادله داره هندسه عالم رو توصیف میکنه. خیلی جالبه که بدونیم ما در دوره یونان باستان فیلسوفایی که داشتیم که در واقع کارشون فهم و درک طبیعت بوده، از در واقع ارسطو معلم اول بگیرید تا کسان دیگر که در این راه تلاش کردن، در واقع خیلی خیلی ذهنیت هندسی به عالم داشتن. جالبه که بدونید که بعد از سقوط امپراتوری روم و برآمدن امپراتوری اسلامی و در به طور اخص پیشرفت هایی که ایرانیان و در رأس اونها فرض کنین خوارزمی با به وجود آوردن جبر با نوشتن کتاب الجبر و المقابلش کرد، عملا تفکر هندسی به گوشه‌ای میره و تفکر اصلی در ریاضیات تفکر جبری میشه نه هندسی. و عملا توصیفی هم که برای عالم داریم، حالا عالمی که اون زمان میشناختیم حداقل، به کار گرفته میشه یک توصیف کاملا جبری است. شاید بشه گفت که دو مرتبه بعد از نزدیک به 2000 سال این اولین بار هست که دو مرتبه کسی مثل اینشتین میاد تلفیقی انجام میده با برای اینکه ذهنیت اینشتین بسیار ذهنیت هندسی بوده، تلفیقی انجام میده ما بین هندسه و طبیعت. بنابراین سمت چپ این معادلات هندسه رو تشریح میکنه، سمت راست این معادلات انرژی، اندازه انرژی، اندازه حرکت، تکانه و ماده رو توصیف میکنه. به این ترتیب که هندسه به ماده میگه که به چه ترتیب حرکت بکنه و ماده به هندسه دیکته میکنه که به چه ترتیب باشه. این مسئله بسیار مهمی بود و معادلات اینشتین نشون میداد که در واقع شما با یک عالمی سر و کار دارید که این عالم یا میتونه منقبض بشه یا منبسط بشه، یعنی جمع بشه یا گسترش پیدا بکنه. اولین بار الکساندر فریدمن، فیزیکدان روسی، معادلات اینشتین رو به طور دقیق حل کرد در سال 1922 و به طور مشخص نشون داد که عالم، حل معادلات اینشتین در واقع برای کل عالم حاکی از اینه که عالم باید یا منقبض بشه یا منبسط بشه. و به این ترتیب شما اگر که اندازه عالم رو با این حرف A اینجا که میبینین نشون بدین، در طول زمان عالم میتونه بزرگتر و بزرگتر بشه. بنابراین حرف فریدمن این بود که عالم در حال انبساط یا در حال گسترش هست در طول زمان. خب البته در اون زمان هیچ شاهد و مستند وجود نداشت که حرف فریدمن رو تایید بکنه، ولی بالاخره کارهایی که هابل و همکارانش انجام دادن نشون دهنده این بود که کهکشان‌ها در حال دور شدن از همدیگه هستند. و اولین بار کششی به نام لوماتر نشون داد که ما اگر که در زمان به عقب بریم، عالم باید کوچکتر و کوچکتر بوده باشه و یک نقطه آغازینی داشته باشه که این نقطه آغازین رو به لحاظ ریاضی ما بهش میگیم نقطه تکین یا سینگولاریتی.
و از اون نقطه تکین هست که عالم به وجود میاد و نهایتاً میتونه یک همچین الگویی که الان در سمت چپ تلویزیون میبینید از ساختارهای بزرگ ببینید. یعنی این در واقع به شما نشون میده که چگونه کهکشانها توضیح شدن در کل عالم. همینطور که میبینید اگر که ما به شعاع 1 میلیارد سال نوری بریم، یعنی در حدود 300 میلیون پارسک یک واحدی هست برای، یعنی بزرگترین واحد نجومی است، پارسک حدوداً 3.26 سال نوری هست. بنابراین وقتی که راجع به 300 میلیون پارسک صحبت میکنیم، هلوهوش 1 میلیارد سال نوری هست. این دایره داره وسعت 1 میلیارد سال نوری رو انجام میده. میدونیم که عالم قابل مشاهده 13.7 میلیارد سال نوری قطرش هست. یادتون باشه که سرعت نور که یکی از ثوابت طبیعی هست در خلا 300,000 کیلومتر یا 186,000 مایل در ثانیه هست. در کیهانشناسی وقتی که ما به علت محدودیت سرعت نور، وقتی که ما داریم به آسمان نگاه میکنیم، در واقع داریم به گذشته نگاه میکنیم. بنابراین مشاهده آسمان یعنی مشاهده گذشته. کیهانشناسی همونطور که گفتیم در واقع یک جوری میشه گفت علم باستانشناسی کیهانه. خب برای مقایسه بهتون بگم تکنولوژی که ادوین هابل انجام داد، مقایسه‌ای که الان ما میتونیم بکنیم با تکنولوژی که الان در دسترس داریم، هابل این اندازه‌ای بود که در این دایره میبینیم تا این حد تونسته بود، حدود 50 تا کهکشان رو بیشتر نتونسته بود مشاهده کنه در قبال میلیون‌ها کهکشانی که الان قابل مشاهده هست. خب همونطوری که گفتم لاماک به ما نشون داد که اگر که ما به زمان به گذشته بریم، در واقع باید یک نقطه آغازینی برای عالم وجود داشته باشه. طبیعتاً شما وقتی که می‌بینید عالم در حال انبساط هست و داره بزرگتر و بزرگتر میشه، اگه که در زمان به عقب برگردین، درست مثل اینکه حالا فیلم رو وارونه نگاه بکنین، شما وقتی که فیلمی رو در عکس جریان زمانش نگاه میکنین، همه چیز به عقب و به گذشته برمیگرده. بنابراین اگر ما به عقب و به گذشته برگردیم، باید اندازه عالم کوچکتر و کوچکتر و کوچکتر بشه و تا به یک جایی برسه که نقطه آغازین و یا نقطه صفر برسه، یعنی اندازه عالم صفر بوده. اونجا نقطه ایست که ما بهش میگیم نقطه تکین یا نقطه سینگولار. این اتفاق در حدود 14 میلیارد سال نوری اتفاق افتاده، کمی کمتر از 14 میلیارد سال نوری، و بعد از اون به نظر میاد که ماده تقریبا به طور یک نواخ، به طور همگن و همسانگرد در عالم پخش شده و این نقطه آغازین بعدن کارهایی که کسانی مثل جورج گماف و دیگران نشون دادن که باید بسیار بسیار نقطه داغی باشه، چگالی یا تراکم به اصطلاح بسیار بسیار زیادی وجود داشته، بی نهایت و درجه حرارت بی نهایت. همونطور که گفتم اولین بار جورج گاموف این فرضیه رو مطرح کرد که ما با یک نقطه آغازین عادی سر کار نداشتیم، بلکه با یک نقطه آغازین بسیار بسیار داغی سر کار داشتیم. اصطلاح هات بیگ بنگ، مهبانگ داغ، از همینجا میاد که درجه حرارت در اون زمان به لحاظ ریاضی بی نهایت بوده و چگالی یا تراکم انرژی هم در اونجا بی نهایت بوده. بنابراین ایده جورج گاموف این بود که در واقع کیهان از یک عالم، از یک گوی آتشین با اندازه صفر آغاز شده و چون این گوی آتشین بوده، باید اثراتی رو از این گوی آتشین در امروز بتونیم مشاهده کنیم که به اون اصطلاح تابش پس زمینه کیهانی رو وارد کرد
که جالبه که بدونید به طور اتفاقی حدود 20 سال بعدش در سال 1965 پنزیاس و ویلسون تونستن این تابش زمینه کیهانی رو کشف بکنن به صورت کاملا اتفاقی. حتی اول فکر میکردن که شاید این تابش داره یک سیگنالی از طرف موجودات فضایی، ولی بعدا متوجه شدن که این هیچ الگوی خاصی رو نداره، کاملا به طور یک نواخ از تمام جهات آسمان داره به ما میرسه و به طور از ژرفای در واقع کیهان. دو مرتبه یادتون باشه که وقتی که ما میگیم داریم مشاهده ای انجام میکنیم در دوردست ها، یعنی به گذشته های دورتر میریم. هر چقدر که بتونیم به ژرفای عالم بریم، در واقع به گذشته عالم ما نظر کردیم. پس به طور خلاصه اگر بخوام بگیم، به نظر میاد که عالم از یک سوپ بسیار داغ ذرات بنیادین، کسری از ثانیه پس از مهبانگ یا اون انفجار عظیم انرژی، ما این سوپ داغ ذرات بنیادین رو داشتیم و بعد احتمالاً عالم وارد یک دوره تورمی شده، یعنی به طور خیلی خیلی سریع و نمایی گسترش پیدا کرده، انبساط پیدا کرده، در نتیجه درجه حرارت عالم به یک باره سرد شده و این امکان رو به وجود آورده به خاطر اینکه شما میدونید حتی اگر که به دنبال فرض کنید پروانه ای برید، به دنبال زنبوری برید و بخواید اون رو بگیرین، اگه سرعت اون حرکت اون زنبور یا پروانه زیاد باشه، امکان گرفتنش، احتمال گرفتنش کمتره. بنابراین یک کاری که انجام میشه این است که سرعت این پروانه یا زنبور اگه کمتر باشه، ما احتمال اینکه بتونیم اون رو به دام بندازیم بیشتره. همین اتفاق در مورد ذرات بنیادین هم میفته، منتها سرعت این ذرات بستگی به اون انرژی داره که اون انرژی حرارتیه. هر چقدر که عالم سردتر بشه، انرژی این ذرات کمتر میشه و این احتمال وجود داره که اینها بتونن نزدیک یکدیگر بیان و به علت نیروی جاذبه الکتریکی که بین ذرات مثبت و منفی وجود داره، مثلا بین الکترون ها و پروتون ها وجود داره، اینها بتونن هسته های اولیه اتم ها رو تشکیل بدن و نهایتا در واقع در عرض فقط 3 دقیقه بعد از این انفجار عظیم انرژی، 3 دقیقه فقط بعد از اون، ما تشکیل اولین عناصر رو میبینیم که مثل ما میگیم اصطلاحاً سنتز هسته های سنگین تر، اصطلاحی است نجومی، برای اینکه در نجوم هر چیزی سنگین تر از هیدروژن به عنوان عناصر سنگین شناخته میشه. بنابراین هلیوم، دوتریوم که یک حالت ویژه ای از یک ایزوتوپی از اتم هیدروژن هست، در اینجا ساخته میشه لیتیوم و عناصر دیگر. اینها همه در عرض 3 دقیقه انجام میشه و بالاخره بعد از 380 هزار سال از این انفجار بزرگ، در واقع کمابیش عالم ما متشکل شده از اتم های خونسا و این امکان رو به اون فوتون ها، به اون ذرات حامل نور که بدون بار الکتریکی هستن، این امکان رو میده که تقریبا در یک فضای شفافی ادامه حرکت بدن و نهایتا به ما برسن. جالبه که بدونید که ستاره ها و کهکشان ها موقعی که عمر عالم فقط 1 میلیارد سال بوده به وجود اومدن. بنابراین در حدود 1 میلیارد سالگی هست که ما پیدایش ستارگان و کهکشان ها رو میبینیم. پس از 380 هزار سال تا 1 میلیارد سال عالم مشغول آشپزی بوده که بتونه از این ذرات کوچک اتم ها و اتم های سنگین تر نهایتا ابرهای از این عناصر رو به وجود بیاره. تو این نزدیک به 1 میلیارد سال، 380 هزار سال کم، تا بتونه ستاره ها و کهکشان ها رو در خودش جا بده. بعد از اون در واقع همونطور که گفتم، مسیر این ذرات حامل نور و فوتون ها کمابیش بدون اختلال، بدون برهم کنش و تعامل با این ذرات
باردار الکتریکی انجام شده. اون پلازمای اولیه‌ای که در عالم در این سمت چپ داشتیم از بین میره، به علت اینکه ترکیب میشن این ذرات الکتریکی با هم دیگه و اتم‌های خنثی و عناصر رو تشکیل میدن و نهایتاً همونطور که گفتم اولین نشانه‌های تشکیل ستاره‌ها و کهکشان‌ها رو ما موقعی که عمر عالم 1 میلیارد سال بوده میتونیم ببینیم. و بعد در 10 میلیارد سالگی عالم هست که در واقع میتونیم تشکیل کهکشان‌هایی رو ببینیم با ستاره‌هایی که میتونن از نوع زمین رو در خودشون جا بدن. این مختصر تاریخ عالم بود و گفتم حالا اون انرژی نوری که از اون انفجار بزرگ به وجود اومده، اگر که در این زمانی که عالم به حالت یک سوپ پلازمایی بوده که از ذرات باردار مثبت منفی تشکیل شده و نور نمیتونسته در یک خط مستقیم حرکت کنه، بعد از اینکه این تلفیق و ترکیب ذرات با هم دیگه انجام میشه، نور به صورت کمابیش دست نخورده‌ای به سمت کهکشان‌ها اومده و ما باید اینها رو بتونیم در روی زمین مشاهده کنیم. برای اینکه یک مثالی بزنم که چه اتفاقی افتاده که بعد از، یعنی ما هر چقدر تکنولوژیمون پیشرفته باشه نمیتونیم عالم رو در زمانی که کمتر از 380 هزار سالش بوده به طور مستقیم مورد کاوش قرار بدیم، شبیه این مثالی است که الان اینجا من میخوام برای شما بزنم. ما به اصطلاح به این رویداد کیهانی میگیم صفحه آخرین پراکندگی نور. یعنی نور وقتی که خیلی پراکنده بشه شما نمیتونین اجسام رو به طور واضح ببینین. مثلا وقتی شما میبینید شیشه های کدری که در بعضی از ساختمان ها استفاده میشه، به خصوص در حمام ها مثلا استفاده میشه که اشخاصی که پشت این شیشه ها هستن دیده نشن و فقط شما حاله ای رو میتونید ببینید، برای این هست که این ذرات نور، این فوتون ها پراکنده میشن از سطح بسیار چگال این شیشه ها و این پراکندگی باعث میشه که شما هر چقدر هم دوربین های قوی داشته باشید نتونید ببینید پشت این شیشه ها به طور دقیق چه خبره. نور طبیعی فرض کنید، عذر میخوام، نور مرئی فرکانسی داره که نزدیک 500 هزار میلیارد هرتز، 500 هزار میلیارد هرتز. شما اگه به آسمان ابری نگاه بکنید ببینید که فرض کنید خورشید رو یا ماه رو به هر ترتیب به چه شکلی میتونید ببینید، خیلی واضح نیست. دلیلش چیه؟ دلیلش این پراکندگی نور طبیعی، عذر میخوام، نور مرئی از سطح ابرها هست. ولی شما میتونید فرض کنید که اگر که از طول موج دیگری استفاده بکنید، مثلا طول موج رادیویی استفاده بکنید که خیلی بلندتر از طول موج نور مرئی هست که فرکانس 100 میلیون هرتز داره، اون موقع ما میتونیم فرض کنید که در ورای نور مرئی به مشاهده آسمان بپردازیم. خب حالا ما بنابراین اگر که به گذشته بریم متوجه شدیم که یک دوره‌ای رو خواهیم داشت که ما به اون نقطه تکینگی سینگولاریتی میرسیم که این واژه مهبانگ یا بیگ بنگ رو اولین بار اتفاقا اخترفیزیکدان معروف سر فرید هول استفاده کرد برای تمسخر این نظریه که از یک نقطه آغازین شروع میشه، برای اینکه او اعتقاد داشت که نقطه آغازینی در کار نبوده و شاید این نگرش خیلی منطبق بر کتب مقدس باشه که یک نقطه آغازینی وجود داشته. نقطه آغازینی وجود نداشته و خیلی مسخره است که این نقطه آغازین شبیه یک انفجار، و اونم نه یه انفجار معمولی، یک انفجار بزرگ باشه، یه بنگ معمولی نیست بلکه بیگ بنگه. به حال این رو به صورت تمسخر استفاده کرد، ولی به صورت این واژه به طور کامل
مورد استفاده فیزیکدانان داره قرار میگیره، هرچند که شاید واژه‌ای درستی نباشه. سوال این است که قبل از مهبانگ چه بوده؟ من در گفته های پیشینم در ماهای گذشته، البته در مورد نظریه های بدیل با نظریه های استاندارد کیهان‌شناسی صحبت کردم، از جمله مدل خودمون رو گفتم براتون که به چه ترتیب ما به پیش از انفجار بزرگ و مهبانگ نگاه میکنیم. اما جالبه که بدونید در دهه 80 کارهای زیادی انجام شد که ما بفهمیم همون بعد از یک ثانیه چه اتفاقاتی برای عالم افتاده. کارهای آلن گود که استاد راهنمای من در MIT بود و سیتو فیزیکدان ژاپنی و آندره لینده فیزیکدان روسی مقیم آمریکا، کارهای بسیار درخشانی بود برای فهم عالم یک ثانیه پس از این انفجار عظیم انرژی. و برای اولین بار اونها دو مرتبه از مفهوم خلا و انرژی خلا که مفهومی است در فیزیک کوانتومی استفاده کردن و متوجه شدن که ما میتونیم دو نوع خلا داشته باشیم. یک خلا کاذب، در این خلا کاذب ما هیچ نوع ماده‌ای نداریم، اما در واقع فضا داریم. چون یادتون باشه اون تصور یونانی که فضا با ماده تعریف میشه تصور غلط و اشتباهی بود. ما میتونیم فضا داشته باشیم بدون ماده، و حالا خلأ کاذب هم خلأی است که در اون هیچ نوع ماده‌ای وجود نداره، اما این فضا یک انرژی داره که ما به اون میگیم انرژی خلا. این انرژی میتونه که باعث بشه که عالم به یک باره دچار یک گسترشی بشه. خب کل انرژی که وجود داره برابر هست با چگالی انرژی خلا، تراکم انرژی خلا ضرب در حجمی که فضا در خودش میتونه این انرژی رو جا بده. و به نظر میاد که این انرژی یک انرژی بسیار بسیار عظیمیه، هرچند که ممکنه که چگالی بسیار کوچیکی داشته باشه، برای اینکه ممکنه چگالی کم باشه اما حجم چون زیاده میتونه عدد قابل توجهی باشه. بنابراین انرژی عظیمی به هنگام گسترش یا انبساط عالم به وجود میاد. این رو ما بهش میگیم تورم کیهانی. اگر که یک عالم نوزاد رو داشته باشیم، یه بیبی یونیورس، یه عالم نوزاد، عالمی که در واقع چند ثانیه از پیدایشش بیشتر نمیگذره، با این تورم کیهانی به یک باره تبدیل میشه به یک عالم بسیار بسیار بزرگی. یعنی اگه بخوایم بدونین که چقدر عالم گسترش پیدا میکنه از نظر مرتبه بزرگیش، شبیه این هست که یک پرتقالی رو به ناگهان در عرض کمتر از یک دقیقه شما بتونید این رو تبدیلش بکنید به یک اندازه یک کهکشان. در واقع کاری که تورم کیهانی میکنه همینه از نظر مرتبه بزرگی. عالم نوزادی که در حد و قواره اندازه های پلانک بوده، طول پلانک بوده، رو به یک باره میرسونه به حد و قواره یک اتم. خب جالبه که بدونید در این صورت عالم بسیار عالم بزرگی خواهد بود، و عالم قابل مشاهده ما فقط یک اندازه کوچک، یک بخش کوچکی از کل این عالم رو در بر میگیره. من البته گفتم وقتی که ما در کیهان شناسی در مورد عالم داریم صحبت میکنیم، منظورمون عالم قابل مشاهده است. عالم میتونه تقریبا بی نهایت باشه، گرچه بی نهایت نیست، ولی عالم قابل مشاهده عالم بسیار محدودیه، هرچند عدد بسیار بزرگی رو بخوایم راجبش در نظر بگیریم. این عالم قابل مشاهده به طرز عجیبی همواره، و هندسه‌ش هم شبیه هندسه اقلیدسی هست، به این معنا که دو خط موازی همیشه موازی خواهند موند و در بی‌نهایت همدیگر رو قطع می‌کنند.
این نظریه تورم کیهانی میتونست به ما توضیح بده که چرا عالمی که ما الان مشاهده میکنیم این گونه همگنه و همسانگرده، یعنی شما در هر جهتی که به عالم نگاه بکنید کمابیش یکسان دیده میشه و در واقع جابجای عالم هم تقریبا میشه بگیم که به یک تعداد کهکشان داریم که اطراف ما کهکشان وجود داره کمابیش، و هندسه عالم چرا بسیار نزدیک به هندسه اقلیدوسی هست. اینها همه برآمده از نظریه تورم کیهانی بود. بنابراین نتیجه چیه؟ نتیجه این است که اگر ما بتونیم یک خلأ کوانتومی رو در نظر بگیریم، افت و خیزهای ابتدایی که در این خلأ کوانتومی رخ میده که من توضیح میدم این به چه معناست، میتونه باعث بشه که یک ناگهان عالم به طرز بسیار بسیار عجیب و غریبی بزرگ بشه. یعنی گفتم درست مثل این که شما یک پرتقالی رو در عرض کمتر از یک دقیقه بتونید تبدیلش بکنید به اندازه یک کهکشان. این کاریست که تورم کیهانی انجام میده و این افتخیزهای کوانتومی هستن، همین افتخیزهای اولیه کوانتومی در این خلأ کاذب هستن که میتونه باعث بشه نهایتاً ستاره ها و کهکشان ها به وجود بیاد. به این ترتیب کل کهکشان، کل عالم ها، کل کهکشان ها و کل عالم ما به یک به ناگهان از این افت و خیزهای کوانتومی به وجود اومده که در یک عالمی بوده که بسیار سرد و خنک بوده، ناگهان این انرژی خلأ تبدیل به یک انرژی حرارتی عظیمی شده و برای ما یک عالم داغی رو به وجود آورده. پس تمام انرژی خلأ تبدیل میشه به انرژی حرارتی و این تولد ماده است، یعنی کوارک ها، الکترون ها، نوترینو ها که قبلا راجعش مفصل صحبت کردیم و البته فوتون ها که همون تابش الکترومغناطیسی هستند. همه این اتفاقات از زمان پلانک به بعد میفته. درجه حرارت بعد از یک ثانیه 10^28 درجه کلوین هست، یک درجه حرارت بسیار عظیم که امروزه به فقط 3 درجه کلوین رسیده. آیا شاهدی برای تورم کیهانی وجود داره؟ میدونید که من و همکارانم یکی از منتقدین نظریه تورم کیهانی هستیم به دلایل زیاد، ولی خب نظریه هست که موفقیت‌های زیادی رو هم داشته، از جمله این که میتونسته یا چون باشه نظریه علمی باید بتونه کسای پیشبینی هایی هم بکنه. چه پیشبینی هایی میکنه؟ مثلا اینکه عالم بعد از این انفجار بزرگ به طرز عجیبی دارای هندسه اقلیدوسیه و در حد میکروسکوپیک در واقع افت و خیزهای خلأ کوانتومی باعث شدن که به ما نهایتاً کهکشان ها رو بدن و ما از اون به بعد کمابیش با دقت خیلی زیادی میدونیم که چه اتفاقی افتاده که از اون افت و خیز های اولیه کوانتومی ما نهایتاً به این کهکشان های عظیم رسیدیم. و این افت و خیز های کوانتومی اثرات خودشون رو، اثر پای خودشون رو اینجوری بگم، بر اون تابش زمینه کیهانی یعنی اون فوتون ها گذاشتن. حالا هفته ای آینده من برای شما توضیح خواهم داد که این افت و خیزهای کوانتومی به چه شکل میتونه شکل بگیره. این هفته ای که در پیش داریم 25 دسامبر سال روز تولد یکی از بزرگترین نوابغ دنیا هست، یعنی آیزاک نیوتن. زندگی همه ما بدون شک تحت تأثیر افکار و مدل فکری نیوتن قرار گرفته. تمام تجربه های امروزین ما به یک نوعی ناشی از تفکر نیوتنی هست. بنابراین یادتون نره 25 دسامبر واقعی مهمی داره در دنیا میفته، ولی شاید کمتر شماها به این مسئله توجه داشتین که 25 دسامبر تولد کسی
که ما در زندگی روزمرمون از تکنولوژی و دستاوردهای فکری اون داریم استفاده میکنیم. تا هفته آینده من بهترین ها رو برای شما آرزو میکنم. یادتون نره که به صفحه فیسبوک ما هم ملحق بشین.